برای سلامتی و تعجیل در ظهور امام زمان 3 صلوات بفرست و بعد این فیلم رو برای 3 نفر ارسال کن. اگه این زنجیره رو قطع نکنی ثوابی خیلی بزرگ تا موقعی که این فیلم به وسیله تو دست به دست میشه از صلوات‌های فرستاده شده بهره مند میشی. حالا میخوای بدونی چجوری ثوابی بزرگ میبری؟ شما این فیلم رو برای 3 نفر میفرستی، اون 3 نفر برای 3 نفر دیگه میفرستن که میشه 9 نفر و اون 9 نفر هر کدوم باز برای 3 نفر میفرستن که میشه 27 نفر و همینطور الی آخر. پس اگه میخوای تو هم توی این کار بزرگ شریک باشی و برای ظهور و سلامتی آقا امام زمانت کاری کرده باشی، تو هم این فیلم رو برای 3 نفر که میدونی این زنجیره رو قطع نمی کنن بفرست.